دروغگو کم حافظ است. مطمئنا شما هم پیج تبریزوار رو دیدید، پیجی که توسط تجزیه طلبان اداره میشه. روز میخوایم یکی از احمقانه ترین سوتی های این پیج رو بررسی کنیم. آقایان ادعا کردند حکومت پهلوی سازه های بزرگ تبریز رو نابود کرد تا هویت آذربایجانی رو از بین ببره. حتی یک لیستی هم از این سازه های تخریب شده آماده کردند. اولین اسم لیست آلیقاپوست. جالبه سومی هم شمس‌العماره است. اولین دروغ دقیقاً اینجاست. شمس‌العماره نام دیگه آلیقاپو بود. خب این دیگه اینجوری آلیقاپومزون باشنا نه بلا جالب. سال 1313 سیل بزرگی در تبریز اومد و باعث شد که بسیاری از ساختمان‌های تبریز نابود بشه. یکی از این سازه‌ها آلیقاپو بود. پس از همینجا می‌فهمیم که پهلوی تخریب نکرد، سیل تخریب کرد. اتفاقا اون زمان حکومت برای بازسازی تبریز تلاش زیادی کرد، از کمک‌های مالی شخص رضاشاه تا جمع‌آوری کمک‌های مردمی از شهرهای مختلف. حتی بعد از این سیل بسیاری از مسئولین بلندپایه به تبریز اومدن. میرزا محمودخان جمع وزیر کابینه فروغی در اون زمان به مدت 15 روز به تبریز سفر کرد تا اقدامات بازسازی رو از نزدیک بررسی کنه. احداث سدها و سیلبندهای مختلف در اون زمان باعث شد که تبریز بعد از اون هیچ وقت شاهد اون مدل سیل ویرانگری نشه. حالا موضوع جای جالب میشه که خود پیج تبریزوان هم در 29 ژانویه در مورد این سیل مطلب گذاشته بود و تمامی حرفایی که من زدم رو خودش نوشته بود. نمیدونم از اون موقع تا حالا چی تغییر کرده که یهو ویرانگر آلیقاپو از سیل به رضاشاه تغییر کرد. بعد در آخر باید بگم که خدمات آقای جلیلی شهردار وقت تبریز رو هم نباید نادیده گرفت که در آبادی تبریز واقعا نقش مهمی داشت.